بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خداوند بخشنده و مهربان. سلام عرض ادب خدمت شما شاگردای عزیز. به ادامه درس گذشته امروز درس سوم ما از بخش انتیگرال است. درس سوم از بخش انتیگرال ما قوانین انتیگرال را تعریف کردیم. انتیگرال انواعش گفتیم که معین و غیر معین بود. دیگه هدف از انتیگرال گفتیم که دریافت تابع اولی مشتق می باشد. به این ترتیب خواص انتیگرال تا درس نهم خواندیم. امروز درس ما درس چندم است؟ تا درس هشتم قانون هشتم خواندیم. امروز قانون نهم در متوجه باشید. قانون نهم اگر داشته باشیم انتیگرال یو ضرب بر جذر یو، اینه به این ترتیب دی ایکس، اینه یک سوال داشته باشیم انتیگرال یو ضرب بر جذر یو دی ایکس. به این شکل سوال داشته باشیم مساوی بر دو جذر یو مثبت سی است. مساوی بر دو جذر یو مثبت چی است؟ مثبت سی است. به این شکل ما میتونیم پیدا کنیم. مثلا این چه رقم حالت است؟ یو ضرب چیزی که تحت جذر هم مشتقش زمانی که در صورت باشه مساوی به حالت گرفته میتونیم. مثلا سوال اولش فکر کنید. سوال اول اگر داشته باشیم انتیگرال 3x مربع بر جذر x مکعب مثبت 5 dx، اینه بگیریم. این ما مخرج است که مخرج تحت جذر u است. اگر مشتق اینو بگیریم 3x مربع مثبت 0، 3x مربع مثبت 0 خود 3x مربع مشتقش در مخرج است. زمانی که مشتقش در مخرج بود خیلی ساده میگیم 2 ضرب در جذر u چند است؟ x مکعب مثبت 5، اینه به جاش است و مثبت 30 عدد ثابت هم که خود چقدر داره میشه مثبت 30. این طریق هم صحیح است. از طریق تعویض هم مثل درس‌های گذشته گفتیم از طریق تعویض هم استفاده کرده میتونیم. تحت جذر تعویض میکنیم. تحت جذر تعویض بکنیم میگیم x مکعب مثبت 5 امیرا به چی تعویض میکنیم؟ فرضاً به t مربع تعویض میکنیم. به t مربع تعویض میکنیم. کار ما ساده شد. اینا اگه به t مربع به خاطر که جذر خلاص شود یا کلا جذر تعویض میکنیم به t، اینه بهتر، یا به t مربع میره تعویض میکنیم کار ما. اینا از اینجا مشتق بگیریم نما ضرب 3x مربع dx مشتق عدد ثابت 0 است دیگه. مثبت 2 ضرب t 2t dt 2t ضرب در dt. هدف ما پیدا کردن چی است؟ dx است. اطراف تقسیم 3x مربع میکنیم. اطراف تقسیم 3x مربع بکنیم این طرف خلاص میشه، اون طرف 2t ضرب در dt بر چی میمونه؟ مخرج خودش بر 3x مربع. اینه بشه. این تعویض در فرمول وضع میکنیم. همین تعویض با فرمول که وضع کنیم پس میگیم انتیگرالی 3x مکعب خودش نوشته میکنیم در صورت انتیگرال 3x مربع باشه. انتیگرال 3x مربع بر در مخرج اینا رو سعی کنیم به t مربع تعویض کنیم تحت جذر. کلا تحت جذر به t مربع تعویض کنیم پس میگیم جذر t مربع dx هم قیمتش پیدا کنیم. dx هم چی است؟ 2t ضرب در dt بر چی؟ 3x مربع. اینه بشه 3x مربع با 3x مربع خلاص میشه. اینا یک کت جذر خلاص میشه t میبره. t هم کت t خلاص میشه. چیزی که میمونه تحت جذر فقط t کت t خلاص 2 dt میمونه. 2 dt میمونه. اینا دو عدد ثابت است. از انتیگرال بیرون آورده میتونیم دوره که بیرون آوردیم 2 ضرب در dt انتیگرال dt خود چی است؟ t مثبت 30 خودش. مثبت 30 خودش. اینا ما تیر قیمتش تیر اگه از بخوایم پیدا کنیم از اطراف یک جذر میگیریم. از این طرف هم جذر میگیریم از این طرف هم. یک با این خلاص میشه. چی میشه؟ تی جذرش خلاص میشه تحت جذر میمونه. پس تحت جذر ما میگیم 2 ضرب در تیر قیمتش. تیر قیمتش اینه است. جذر x مکعب مثبت 5 جذر x مکعب مثبت 5 و مثبت 30 عدد ثابت هم که خود داره. اینه به شکل. از هر دو حالت یک جا بس فرق نمیکنه شما عزیز. کدام که تا یک سال دیگه کار میکنیم. باز میریم دولت بعدی. خب دقیق کنید. سوال دو اگر داشته باشیم انتیگرال 3x مربع مثبت 4x به توان 3 بر جذر x به توان 3 مثبت x به توان 4 مثبت 5. این تو یک سوال داشته باشیم dx هم خودش مساوی به چی میشه؟ خب اگر اینو پیدا کنیم ببینیم مشتق در صورت وجود داره یا نه. اگر مشتق اینو بگیریم نما ضرب بزنیم 3 ضرب x 3x مربع مثبت خودش
4 ضرب 1 4 x به توان 1 کم شد x به توان 3 است. مشتق عدد ثابت هم 0. مشتقش در مخرج است. همینجا ساده گفته میتونیم دو جذر یو همه چیزی که است دو جذر x مکعب مثبت x به توان 4 مثبت 5 و مثبت عدد ثابت یعنی 3. این میجاب است. اگر از این طریق فرمول یادمون نیست از تعویض هم استفاده کردن میتونیم شاگرد عزیز. اگر تعویض بکنیم همینجا چی میکنیم؟ تعویض میکنیم. خب تعویض دقیق کنین. اگر تعویض بکنیم تحت جذر تعویض میکنیم. همیشه تحت جذر تعویض بکنیم x مکعب مثبت x به توان 4 مثبت 5 و مربعش تعویض میکنیم. مثلا به t مربع. به خاطر به مربع تعویض میکنیم به t هم تعویض کنیم میشه کمی جنجال دار میشه. به t مربع تعویض میکنیم جذر خلاص شد میشه. اینا از جای یک مشتق بگیریم 3x مربع مثبت 4x به توان 3 مشتق عدد ثابت هم 0 است از x هم dx مساوی به 2t ضرب در dt 2 ضرب بشه 2 ضرب 1 2 t به توان 1 کم شد 1 میمونه dt. هدف ما پیدا کردن dx است. اطراف تقسیم چی میکنیم؟ اطراف تقسیم ضریب dx میکنیم. اطراف تقسیم ضریب dx که بکنیم از اینجا dx مساوی به 2t ضرب در dt بر این طرف 3x مربع مثبت 4x به توان 3. اینه به ترتیب پیدا میشه. همین قیمت چی میکنیم؟ وضع میکنیم در انتیگرال. در انتیگرال وضع کنیم میگیم انتیگرالی صورت خودش رو فعلا نوشته میکنیم 3x مربع مثبت 4x به توان 3 میایم در مخرج بر اینا رو تحت جذر کلا به چی تعویض کردیم؟ به t تعویض کردیم. میگیم جذر خودش تحت جذر به t مربع تعویض کردیم. به چی؟ به t مربع ضرب در dx قیمتش اینجا داریم. dx مساوی به چی است؟ 2t ضرب در dt بر مخرج چی است؟ 3x مربع مثبت 4x مکعب 3x مربع مثبت 4x مکعب. اینه بهتره. خب میگیم این کلا با این خلاص میشه. این جذر خلاص میسازه t میبره از جذر t خلاص میشه 1 2 میمونه. پس میمونه انتگرال 2 dt میمونه. در نتیجه دو را خودش نوشته میکنیم انتگرال dt t است. مثبت 3 هم داره. اینا از اینجا ما t را پیدا میکنیم دوباره قیمتش همونجا وضع میکنیم. از اینجا اگر t را پیدا کنیم از اطراف مجبور جذر بگیریم دیگه به خاطر پیدا کردن t که جذر خلاص میشه اون طرف تحت جذر میمونه. اما قیمتش وضع میکنیم. در نتیجه 2 ضرب در t را قیمتش جذری x به توان 3 مثبت x به توان 4 مثبت 5 و مثبت 3 عدد ثابت هم خودش. اینه به این شکل میتونیم پیدا کنیم. این با او فرق نکنیم. اینجا کجا وقتش یک جا داره در دولت که به این شکل خیلی ساده است. خب قانون دوم بود دهم هم تجربه باشین شاگردای عزیز. اگر قانون دوم داشته باشیم قانون دوم میگه اگر داشته باشیم انتگرال دوم انتگرال u ضرب بر u مربع dx اینه که x داشته باشیم. انتگرال u ضرب بر u مربع dx مساوی به منفی 1 بر چی؟ منفی 1 بر u مثبت c. این جوابش است. اگر داشته باشیم u ضرب بر u مربع dx مساوی به منفی 1 بر u مثبت c است شاگردای عزیز. اینا سوال شسته کنیم مشتق مخرج که u است در صورت باید وجود داشته باشه. سوال اول اگر داشته باشیم انتگرال 2x بر x مربع مثبت 4 کل به توان چند؟ کل به توان 2 اون 2 است dx. اینه بشه. اینا اگر انتگرالش پیدا کنیم اگر انتگرالش پیدا کنیم مشتق u اینه u ما x مربع مثبت 4 است. مشتق اینو بگیریم 2 ضرب 1 2 x به توان 1 2x به توان 1 مشتق عدد ثابت اون در صورت است. در صورت که است خیلی ساده در فرمول میگیم منفی 1 بر u چی است؟ x مربع مثبت 4 مثبت 3. اینه می جواب است اگر از فرمول استفاده کنیم. اینا از فرمول یادمون نیست. تعویض خیلی ساده کارا هم به هیچ بخش سوالا را خیلی ساده حل می‌کنیم. تعویض می‌کنیم u را تعویض می‌کنیم میگیم x مربع مثبت 4 را فرضاً به t تعویض کنیم. به چی؟ به t تعویض کنیم. اینا را به t تعویض کردیم از یک مشتق می‌گیریم میشه 2x dx مشتق عدد ثابت خود صفر است مساوی به dt. dx را پیدا می‌کنیم چرا پیدا می‌کنیم 2x را. خب مشتق نمایش یک میشه. dx که پیدا بکنیم اطراف ضریب تقسیم ضریبش بکنیم dx مساوی به dt بر چی میشه؟ بر 2x. اینو به تعویض برده در فرمول وضع کنیم. همین تعویض که به فرمول وضع کنیم میگیم انتگرال صورت خودش 2x بر مخرج x مربع مثبت 4 به t تعویض کردیم. به 4 به t تعویض کردیم مربعش خودش
ضرب در dx. dx هم قیمتش چی پیدا کنیم؟ dx هم قیمتش dt بر 2x پیدا کنیم. اینا ولی 2x با 2x خلاص چیزی که میمونه مساوی است با انتگرال t به توان t مربع در مخرج میمونه. برای در صورت ببریم t به توان چند میشه؟ t به توان منفی 2 dt. در قانون اول برگشت x به توان n. اگر این را بگیریم t به توان n جمع 1 یعنی منفی 2 جمع 1 بر منفی 2 جمع 1 مثبت 3 عدد ثابت هم خودش داره. از این کلام اگر ساده بسازیم t به توان خب اینجا منفی 1 مثبت 1 منفی 1 تنها یک منفی ایجاد میکنه. خب یک ضرور نیست نوشته کنیم مخرجش 1 میمونه. اینا t به توان منفی 1 میمونه. اگر در صورت بیاریم t به توان مثبت 1 میشه مثبت 3 هم خودش. خب نتیجه منفی 1 بر t را قیمتش از جا وضع میکنیم. t را قیمتش x مربع مثبت 4 t را قیمتش چی است؟ x مربع مثبت 4 x مربع مثبت 4 مثبت عدد ثابت هم داره. پس جوابش منفی 1 بر x مربع مثبت 4 منفی 1 بر x مربع مثبت 4. اگر از فرمول یاد ما رفت میتونیم از چی استفاده کنیم؟ از تعویض استفاده بکنیم. کدام گپ نداره. خب این بود چندم دوم. این حالی 11 میشه متوجه باشین شاگردای عزیز. قانون چندم؟ قانون 11. قانون 11 اگر داشته باشیم انتگرال ساین x ساده است. 11 چی است؟ 11 اگر داشته باشیم انتگرال ساین x. انتگرال ساین x مساوی به چی است؟ منفی کوساین x است. مثبت 3. انتگرال ساین x منفی کوساین x است. اگر دوباره از کوساین مشتق بگیریم از کوساین x منفی مشتق کوساین منفی است. باز منفی ضرب منفی مثبت ساینش خودش. یا 12 مثلا کنید 12 اگر داشته باشیم انتگرال کوساین x انتگرال کوساین x باز مثبت ساین x است. انتگرال کوساین x مثبت ساین x است. به خاطر که دوباره اگر ما ساین مشتق بگیریم کوساین دوباره برای ما میده. مثبت 3 هم قطع خود داره. مشتق عدد ثابت صفر است. 12 بود 13 مثلا کنیم شاگردای 13 اگر داشته باشیم انتگرال dx بر 1 مثبت x مربع اینه به شکل انتگرال dx بر 1 مثبت x مربع داشته باشیم مساوی به ارک تانجانت x است. ارک تانجانت x مثبت 3 ارک تانجانت x مثبت 3. قانون چندم 13 بود 14 متوجه باشین. اگر داشته باشیم dx بر 1 منفی x مربع تحت جذر باشه. 1 منفی x مربع چی؟ تحت جذر باشه. مساوی به ارک ساین چی است؟ مساوی به ارک ساین x است. و مثبت 3 را قطع خود داره. اینه به این شکل. 11 اگر داشته باشیم ساین x انتگرال ساین x منفی کوساین x مثبت 3 است. انتگرال کوساین x مساوی به ساین x مثبت 3 است. اگر انتگرال dx بر 1 مثبت x مربع داشته باشیم مساوی به ارک تانجانت x مثبت چی است؟ مثبت 3 است. اگر dx بر 1 منفی x مربع مساوی به ارک ساین x است که به این ترتیب خیلی ساده ما پیدا کردن میتونیم. اما یک قانون آخرش هست کنیم که انتگرال های تعویضی است یا جز به جز هم به نام انتگرال های جز به جز یاد میکنن که به این شکل باشه. انتگرال تعویضی یا جز به جز اگر ما داشته باشیم u dv به این شکل. اگر داشته باشیم انتگرال u ضرب در dv به این شکل این گرفته میتونیم مساوی به u ضرب در v منفی انتگرال v ضرب در dv. اینه به این ترتیب. انتگرال u ضرب در dv مساوی به u ضرب v منفی انتگرال v ضرب du به این شکل گرفته میتونیم. این از تعویضش ما این از فرمول از تعویض استفاده میکنیم. L همه را متوجه باشید. L I A T E این از استفاده میکنیم. در اینجا دقیق سعی کنیم همیشه اونی که اول میاد نظر به این ترتیب تعویض میکنیم. سعی کنیم اول ال که است لوگاریتمی را برای ما نشان میده، آی که است معکوس مثلثاتی را نشان میده، ای که است الجبری را نشان میده، تی که است مثلثاتی را، ای که است نمایی را. نظر به این ترتیب تعویض میکنیم. اول لوگاریتمی را تعویض میکنیم، دوم معکوس مثلثاتی را، سوم الجبری را، چهارم مثلثاتی را، پنجم نمایی را. به این ترتیب. مثلا سوال برای ما داده سعی کنیم سوال انتگرال x ضرب در ای به توان x. این سوال ما نه از تعویض حل کرده میتونیم نه از کدام بخش دیگه حل کرده میتونیم نه کدام قانون برای سوالات داده و این جدا جدا گرفتن نمیتونیم. در حالت ضرب تقسیم جدا جدا انتگرال ها را گرفتن نمیتونیم. اینا مجبور هستیم از تعویض از این فرمول جز به جز استفاده بکنیم.
اینا از فرمول جز به جز استفاده کنیم. سعی کنیم دولت ضرب یک الجبری است، یک الجبری است، ما اون طرف مد نظر نگیریم. دی اکس هم که خود داره یک نمایی است. اینا نظر به ترتیب سعی کنیم برای ما ال که است گفتیم لوگاریتمی را نشان میده، معکوس مثلثات الجبری. اینا سعی کنیم در اینجا یک الجبری است، یک نمایی. ببینیم این نمایی است، این الجبری. اول الجبری است، باز نمایی است. باید الجبری را اول تعویض بکنیم. پس میگیم x را به چی تعویض میکنیم؟ به u تعویض میکنیم. ازش اگر ما دیفرانسیلش بگیریم dx مساوی به چی میشه؟ مساوی به du. اینا دیگه چیزی که ما به dv تعویض میکنیم. به چی؟ به dv. اینجا خود تعویض کردیم x شد ای به توان x dx ما. ای به توان چی؟ ای به توان x dx مساوی به چی تعویض میکنیم؟ مساوی به dv. از اطراف یک انتیگرال میگیریم. از اطراف انتیگرال بگیریم. اینا v مساوی است به انتیگرال dv v میشه. انتیگرال ای به توان x خود ای به توان x میشه. v را پیدا کنیم به این ترتیب. اینا رو تعویضی که پیدا کردیم دوباره در فرمول وضع میکنیم. در فرمول وضع کنیم. خب اینا u ضرب v. u را اینجا چی است؟ x است. x ضرب در v. v را چی پیدا کردیم؟ v مساوی ای به توان x است. ای به توان x منفی انتیگرال v. v چی است؟ ای به توان x است. ضرب در dx. ضرب در du. du را چی پیدا کردیم؟ dx پیدا کردیم. خب از اینکه اینا رو ساده شد x ضرب در ای به توان x منفی انتیگرال ای به توان x خود ای به توان x است. مثبت سی را خود داره. اینا به ترتیب میتونیم خیلی ساده است. روش جز به جز یا تعویضی پیدا کنیم. یک سوال دیگه از بخش کار میکنیم دقیق متوجه باشیم. سوال آخر از بخش مثلا برای ما سوال میده انتیگرال فرضاً سوال داد انتیگرال چی لن x مساوی به چی میشه؟ میگه لن x dx. اگر انتیگرال لن x dx را پیدا بکنیم نظر به این لوگاریتمی معکوس مثلثات الجبری چی مثلثات نمایی. اینا رو اینجا می‌بینیم اول لوگاریتمی داریم، هم لوگاریتمی داریم، هم الجبری داریم. خب یک هم که باشه الجبری است. مثلا 1 ضرب x به توان 0 بازم الجبری است. پس اول چی رو تعویض بکنیم؟ اول معکوس لوگاریتمی را. پس میگیم لن x را به u تعویض میکنیم. خب از این مشتق بگیریم. مشتق لن x یکی بر x است. dx خودش. مشتق u du است. دیگه چیزی که مونده به چی تعویض میکنیم؟ به dv. اینجا چی مونده؟ به dv تعویض میکنیم. میگیم dv مساوی به تنها dx مونده. dx از اطراف یک انتیگرال میگیریم. از اطراف انتیگرال بگیریم. انتیگرال dv v میشه. انتیگرال dx x میشه. این می تعویض در فرمول وضع میکنیم. در فرمول وضع کنیم مساوی است به u ضرب v. u را چی پیدا کردیم؟ u لن x است. پس میگیم لن x ضرب در v. v را چی پیدا کردیم؟ v تنها x است. منفی انتیگرال v. v چی است؟ اون v. x ضرب در du. du را چی است؟ dx است. خب از اینکه اگه ساده‌تر نوشته کنیم x اول نوشته میکنیم x ضرب در لن چی؟ ضرب در لن x منفی. اینا انتیگرال x چی است؟ انتیگرال x گرفته میتونیم انتیگرال x را که بگیریم. خب v را بر x پیدا کنیم سعی است. انتیگرال x را نوشته کنیم میتونیم x مربع بر چند بر 2 مثبت c. خب اینا اگر x مشترک بگیریم گرفته میتونیم x ضرب در لن چی؟ لن x مثبت x بر 2 مثبت c. پس انتیگرال لن چی؟ انتیگرال لن x مساوی به یک چیز بوده x ضرب در لن x مثبت x مربع بر 2 مثبت c. به این ترتیب ما پیدا کردیم میتونه شاگردای عزیز. این بود درس بخش انتیگرال غیر معین که ما در انتیگرال غیر معین 14 15 قانون هر کدامش یک سوال دو سوال حتی بعضیش بیشتر از دو سوال هم کار کردیم که بخش انتیگرال غیر معین اگر ما 14 قانون یاد داشته باشیم در انتیگرال معین مشکل پیدا نمیکنیم. فقط این به این شکل حل میکنیم. فرضاً تو جواب پیدا کردیم سرحلش برات میده یک قیمت گذاری میکنید. قیمت گذاری از درس پول نما را یاد داری یا قیمت گذاری تعبیر افغان دادیم که به این شکل حل کردیم. ان شاء الله که مشکل نمونده باشه. درس امروز به پایان میرسونیم. خداحافظ و